قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون إنما يتذكر أولو الألباب. بگو آیا کسانی که می‌دانند و کسانی که نمی‌دانند برابرند؟ همانا تنها خردمندان پند می‌پذیرند. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله. أما بعد، بسم الله الرحمن الرحيم. عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: رب أشعث مدفوع بالأبواب لو أقسم على الله لأبره. رواه مسلم. عزیزان و مسلمانان با دیانت، مخلصین و شفتگان و عاشقان فرامین الله جل جلاله و رسول صلی الله علیه و سلم، یاران و عزیزانی که از راههای دور و نزدیک در اینجا قدم رنج فرموده اند، در آغاز برای یکایک ایشان از درگاه الله بزرگ جل جلاله ثواب بیشتر و عفو گناهشان را و بلندی مرتبهشان را می خواهم. بنازم قدمهایی را که به خاطر الله بلند می شود، بنازم اندیشه و فکر را که در جمعه پی صحبت و بیان گام بلند می کند. خواهران و مادران ما که همیشه شنوندگان دائمی ما با وسیله بلندگوی هستند، امیدوار هستم که اونا هم خسته نباشند. اجر بزرگ را برایشان خواهانم. موضوعی که امروز انتخاب کرده ام برای این که مطابق با اون اصل عمومی که من همیشه خدمت شما عرض کرده ام، چیزی که در موضوعات هفته می گذرد، مسائلی که در مابین مردم در کوچه و بازار سرازیر می شود، مسائلی که خصوصاً از جاده سنت پیامبر صلی الله علیه و سلم بیرون و در افکار و ذهن مردان و زنان تأثیری بد کرده است. از همان مسائل من عنوان موضوع انتخاب کرده ام، باز هم انتخاب خواهم کرد: جایگاه فقیر به درگاه الله جل جلاله. عنوان موضوع این هست که جایگاه فقیر به درگاه الله جل جلاله. عنوان خو همین هست، ولی شاید مطلب زیبایی را تشریح شد که فقیر نه آن هست که ملت ها به اون اندیشه اند،
از متن حدیث پیامبر صلی الله علیه و سلم فقیر را میشناسیم، به معرفی میگیریم، بعداً جایگاه ایشان را، عظمت فقیران را و مرتبه و شرافت فقیران را به درگاه الله رب العزت باید بدانیم که به چه اندازه مرتبه دارند. در واقع دو مطلب اساسی را پیگیری باید شد. اول باید بشناسیم که فقیران کیا اند و بعداً جایگاه مردان فقیر را به درگاه الله جل مجده. دوستان و یاران من، بعضی موضوعات در متن احادیث نبی کریم علیه السلام تا زمانی که همه اطراف حدیث را دیده نشود پیچیده می شود. بعضی جایا می آید کهنه پوشی را، لباسی که پیوند شده و دوخته شده، یعنی پینه میگین یا پیوند، شما ارانچی که میگین، نشانه ایمان و ایمانداری یک انسان خوانده شده. از اینجا فهمیده می شود که باید انسان لباس پینه شده و پیوند شده را بپوشد. بعضی جایهای دیگر پیامبر صلی الله علیه و سلم مردانی را که لباسشان را کهنه دیده است گفته است که شما مال دارید؟ گفتند که همه چیز داریم، شتر داریم، گوسفند داریم، بز داریم، همه زندگی ما پوره هست. رسول پاک صلی الله علیه و سلم هدایت میکنند که ای مسلمان، الله دوست دارد که مردان پولدار را، مردانی که همه چیز دارند، آثار و نشان دارندگیشان را دیده شود. یعنی باید لباسای تو زیبا می بود. حدیثی که خدمت شما مسلمانان تلاوت شد، حضرت ابو هریره رضی الله تعالی عنه، یار با استعداد پیامبر بزرگوار صلی الله علیه و سلم، که از صحبتشان بین 3 الی 4 سال، یعنی 4 سال پوره نیست و از 3 بالا هست، بیشتر نبوده، ولی بسیار احادیث را بین 5000 الی 6000 حدیث به حفظ داشتن که تا امروز در خدمت شما مسلمانان هست. اینا می فرمایند رسول کریم صلی الله علیه و سلم فرمود: رب اشعث، بسا مردانی که مویایشان پراگنده است، بسا مردانی که در سیما و چهره بزرگشان فقر و بیچارگی هویداست، یعنی فرصت تمام نداشت یا صابون و شامپو و معادل آنچه که استفاده می شد به اختیار نداشت برای اینکه درست به سر و ریشش بزند، بناهن از آثار فقر و بیچارگیش در موی سرش پراگنده و تفریق شده دیده می شود. یک، رب اشعث. دومش، مدفوعین بالابواب، دفع شده از دروازه هاست، طرد شده از دروازه هاست. به دروازه هایی که برود کسی ایشان را تحویل نمی گیرد، برای این که فقیرند، به جرم این که فقر پیشه ایشان شده است، به دروازه ها جای رفتن و داخل شدن را ندارند. گاهی به زبان طرد میکنن، میرانن، گاهی به دست. سوم، اگر قسم به بالای الله بخورد، یعنی قسم به الله جل جلاله بخورد، الله از قسم رها میکندش. پس این متن و ترجمه حدیث پیامبر صلی الله علیه و سلم بود. پس اینک بود ترجمه حدیث. خواستم در تشریح این الفاظ از بیانات آنانی که دست بلند در حدیث دارند، محدثین عالم اسلامی، نسبت به ما و شما مسلمانان بیشتر میدانند، در تشریح حدیث از ایشان عبارات را نقل کنم. در قدم اول معناش چی است؟ آیا معنای حدیث چی است؟ دقیقاً مطلب اصلی این حدیث چیست؟ مردانی که مویایشان پراگنده است و مردانی را که از دروازه ها رانده می شود
کسی به خانه و کاشانه و دفتر و دیوان اجازه داخل شدن نمیدهند و اگر قسم خورد الله از قسم رها می کند. اینها کیا اند؟ چی معنا دارد؟ یعنی مرد فقیر، مرد که فقری که به درگاه الله منظور است که باید همون طور فقیر باشد، فرضاً و تقدیراً عملا نیست. فرض کنیم، یعنی فرضاً اگر ما ایتو فکر کنیم که به دروازه ها برود، هیچ کسی از انسان ها به داخل شدن اجازه نمی دهد. چرا؟ به خاطر این که نهایت فقر دارد، مردم حقیر می شمارند، در نظر مردم های عام و مردان غافل یک مرد بیقدر معلوم می شود. چرا؟ دلیل برای این که الله جل جلاله حال فقیران را پوشیده نگاه می کند، برای این که الله جل مجده حال و سیرت و صورت فقیران را پوشیده و مخفی نگاه می دارد. برای چی؟ برای این که دیگران نشناسند، برای این که اینها به دروازه ظالمین نروند، برای این که در دروازه و محافل ظالمین و مردان غافل نروند، برای این که از مال حرام ظالمان زیر نام توفه و توشه، زیر نام هدیه و بخشش، زیر نام هبه و صدقه، زیر نام محفل شادی و غم نان و لقمه حرام به شکم این انسانای فقیر داخل نشود. هدفش این است. دقیق متوجه شوین که مردان فقیر به معرفی که پیامبر آخر زمان صلی الله علیه و سلم به من و شما معرفی کرده است، اونها چی است؟ تکرار میکنم، مردان فقیری را نمیگویند که به آسمان پرواز کنند همگان بنگرند. مردان فقیر این را نمیگویند که محفل نمایش فقر دایر کنند همگان را فرا بخوانند و 140 متر را به یک خیز کند و 14 متر بلند را دستش برسد، مسافه بیشتر را به مدت کمتر طی مراحل کند، از اینجا به مکه معظمه مانند طیاره پرواز کنه، حج کرده بیاید. نشان فقر ایمان و اسلام کسایی که در نزد مؤمنین فقیرن، در نزد مسلمانان فقیرن، کسایی که به درگاه خدا فقیرن، این نشان ایشان نبوده. نشان فقیران این نیست. نشان فقیران این نیست که 41 رقم تار به کلهش پیش دهد و یک چند تا کشکول دیگه به گردنش، رنگ رنگ لطه ها به گردن و بازو و به کمرش بسته باشد، چوب زنگدار دیگر به دستش، برای فقیر فلان زیارت و به مدان زیارت بپرداز. این فقیر هیچگاه به درگاه خدا فقیر نبوده. فقیرانی که دائم استفاده چرس و بنگ و مواد نشه آور دارند و لحظه‌ای که نشه می شوند حرفهای پوچ و بی‌معنا از زبانشان خارج می شود، هیچگاه به درگاه الله و رسول صلی الله علیه و سلم اینا فقیران نیستند. حالا می نگریم که فقیران کیا اند. فرمودند حالت معنویت اصلیشان، کمال فقیران، تقرب و نزدیکی که به درگاه الله دارند، کدام فضیلتی که به درگاه الله دارند، اونا از نظر مردم پوشیده هست. اون کمال خود را به نظر همگان اظهار نمی کنند، استثناء از آلات خاصی که علما می دانند. در غیر آن فقیر ایران نمیگن که اظهار کمال کند. چرا؟ حکمت خداوند چیست که الله جل جلاله کمال ایشان را مخفی و پوشیده نگه می کند؟ چرا؟ برای اینکه با مردم انس و الفت نگیرند، با مردم خلط و ولط نشوند، با ملت‌های خوب و خراب جمعاً سرازیر نشوند، به دروازه های حکم روایان، به دروازه های مسئولین ظالم، به دروازه های قدرتمندان ظالمی که یک لقمه حلال در اختیار ندارند و یک روپیه حلال در جیب ندارند، به دروازه های اونها نروند. چرا نروند؟ برای اینکه لقمه رشوه، لقمه اختلاس، لقمه دزدی، لقمه از پول قمار، لقمه از تجارت شراب، لقمه از تجارت باقی مجسمه ها و لقمه از مدارک حرام که کسایی به دست آورده اند به شکم فقیران داخل نکنند، زیر نام
توفه و هدیه و صدقه و هبه، محفل عقیقه و عروسی و خیرات و این و آن. به این خاطر فضل و کمال فقیران را از نظر مردم پوشیده نگه می دارد. با آواز بلند که فهمیدین یا تکرار کنم؟ بله. فهمیده شد؟ بله. پس این نشان اولیای کرام که من تعبیر به فقیر کردم، آنانی که به نام اولیاء ان، آنانی که دوستان خدا ان، که سخت به ایشان احترام دارم و شما هم باید احترام داشت. الله قرآن می فرماید الا ان اولیاء الله لا خوف علیهم ولا هم یحزنون. با خبر دوستان الله خوف هم به ایشان نیست، ترس و غم به ایشان نیست. در اثر فوت شدن دنیا غمگین نمی شوند، برای این که فرزندشان بمیرد غمگین نمی شوند، برای این که مصیبت و مرض و آزار برایشان برسد غمگین نمی شوند، به هیچ چیز غم ندارند، زیرا عمرشان به خاطر اطاعت و فرمانبرداری از الله جل جلاله تیر شده است. اینک نشان و معرفت فقیران و اولیایی است که خدمت شما عرض کردم. وصال حق گامی در راستای بیداری. چه رقم الله نگاه می کند؟ این فقیران را مخفی چطور نگاه می کند؟ باید مثال زنده بزنم که در مثال خوبتر بدانید. زمانی که در خانه ما فرزند ما و طفلک ما یا پدر بزرگوار موی سفید ما بیمار شود و دکتر از یک عده چیزها پرهیز کند، طفلکایی که اسهالات خطرناک می شوند، طفلکایی که کولرا می شوند، از بسیار چیزایی که طفلکا خوش دارد، دکتر پرهیز می کند و یا خیر بگوین؟ بله. یعنی از اون چیزایی که به نام پاپول و زاپول، به نام یخکا، به نام اونو کنده یخی رنگ شدگی که در سرکا می فروشه، چی نام داره اوام؟ یخک. به نام هر آن چیزی که هست، چیزهای بیپوش، چیزهایی که مرکز میکروب و ویروس است، دکتر صاحبا پرهیز میکنن و یا خیر با آواز بلند. بله. مردان موی سفید پدر بزرگوار تو را و مادر بزرگوار ما را به اثر فشار و شکر، به اثر چربی خون، دکتر صاحبان به شدت پرهیز میکنن و یا خیر. بله. پس اینها طفلکا و مردان موی سفید نفسهایشان میخواهد با آنی که پرهیز هستند چیزایی را که خوش دارن بخورن، میخواهند نمیخواهند؟ پس این را کی حمایت میکنه؟ این فرزندانشان است که فرزندان مردان موی سفید یا پدر و مادر طفلکای معصومی که غافل و بعقلن، اینا حمایت میکنن و یا خیر میکنن. الله جل جلاله بالاتر از این پدر و مادر، بالاتر از این فرزند به من و شما مهربان هست. بناهن کسایی که به درگاه خدا خدمت کردن، فقیر هستن، ولی هستن، بزرگوار به درگاه خدا ان، الله چنان حمایت می کند مانند که ما و شما مریضان را از طعام و از خوردنی هایی که مضر به مرضشان است حمایت و مراقبت می کنیم. الله جل جلاله اولیای کرام را، فقیران را از خوردن مال حرام، از رفتن به دروازه ظالمین، از رفتن به دروازه قدرتمندان بیخبر، از خوردن لقمه های حرام زیر نام این و آن در محافل عمومی و خصوصی، در صدقه و هبه حمایت می کند مانند که ما فرزندان بیخبر را حمایت می کنیم. اینک معرفت فقیرانی بود که شناختیم که فقیران کیا هستند. دقیق متوجه باشین. هر ملنگ و پلنگ را، هر روز ملنگ شو پلنگ را، شو ملنگ روز پلنگ را فقیر نباید گفت، ملنگ نباید گفت. ملنگ این را نمیگویند که 14.5 سال می شود که لباسش را تبدیل نکرده است، سر و وضعیت و موی زیر بغل و جای مخصوص را دست نزده است، مانند هندوها زندگی می کند، از الله و پیامبر، از نماز و روزه و طاعت، از هیچ چیزی خبر نیست. اینها ملنگ و فقیر نمی شوند. اینها ملنگ و فقیر به درگاه خدا نمی شوند. متوجه شدین یا خیر؟ پس بدین وسیله عزیزان من، وقتی که به این فقیران الله جل جلاله، به این اولیای کرام پیروان سنت پیامبر صلی الله علیه و سلم مشکلی پیش شود، حاجتی پیش شود، حاضر نمی شوند مگر به دروازه مولای حقیقی که الله جل جلاله است. والله که این تعبیر در بخش این حدیث ما و شما را محکوم می کند.
میگه وقتی که حاجت پیش شود، مشکل پیش شود، ضرورت پیش شود، غیر از دروازه خداوند به هیچ دروازه دیگر نزدیک نمی شود. امروز ما چرا خراب شده ایم؟ چرا از لیست اولیای خدا برآمده ایم؟ چرا از لیست فقیران اصیل برآمده ایم؟ اندکترین ضرورت پیش می شود، گاهی به دروازه یهود می رویم، گاهی به دروازه نصارا می رویم، گاهی به دروازه بانک های یهودی می رویم، گاهی به دروازه بانک های سود می رویم، گاهی به دروازه اون و آن می رویم. میگه ما ضرورت داریم که باید به دروازه یهودیان برویم، از دین ما می گذریم، از پول و حاجت دنیا نمی گذریم. اینک صفت اولیای الله نبوده، اینک صفت مردان خدا نبوده، اینک صفت مردان دین دوست نبوده، زیرا حاضر نمی شوند مگر به دروازه مولای حقیقی که الله جل جلاله هست و سوال نمی کنن مگر از خداوند جل جلاله، از هیچ کس سوال نمی کنن. پس حالا ببینین معنای حدیث را میبینم. گفتیم که بسا موی پراگنده و بسا مردانی هستند که از دروازه ها چی میشوند؟ گفتم رانده میشوند به دروازه دفتر، وزارت، ریاست، پیسدار، دکاندار، تاجر و مارکت والا رفته و اینا دفع میشوند. معنای درست ظاهریش نبوده، معنای فقیری نبوده که دروازه به دروازه میگرده و مردم او را نمیپذیرند. معنای فقیری نبوده، معنایش ایست که از کمالش هیچ کسی خبر نیست. هر نوع کمالی که داره به پیش خودش و الله هست. و اگر فرض کنیم که به دروازه کسی برود نمیشناسن، آلی معنا را فهمیدین یا نه؟ یعنی معنایش نیست که فقیر دروازه به دروازه، دکان به دکان، مارکت به مارکت میگرده، کسی قبول نمی کند. معنایش نیست. این اگر اونمو فقیری را که ما صفت کردیم فرض کنیم که به یک دروازه بیاید، چون نمیشناسن، کمالش را نمیدانند، معرفت و معنویتش را نمیدانند، بنابراین اونا قبول نمی کنند. ولی معنایش این نیست که دروازه به دروازه چی میکنه؟ میگردد. چرا این گپ زدم؟ زیرا به خاطری که اولیای کرام، فقیرایی که الله اولیاء و دوست انتخاب کرده، محفوظ هستند از آنچه ذلت، از این ذلت هایی که به دروازه پولدار بروی تو را طرد کند، به دروازه قدرتمند بروی تو را دفع کند، با ولی هم باشی. الله هیچگاه به اولیای خود این ذلت را قبول نکرده است. الله جل جلاله همیشه اولیاء را شرافتمند نگه می کند، نه این که ذلتبار که دروازه به دروازه بگردد. آخرین حرفش این بود: لو اقسم علی الله لابره. اگر قسم به الله بخورد، الله قسمش رها می سازد. چی معنا؟ اگر قسم بخوره که ای مردم، ای انسان ها، این اعمالی که شما کار میکنین، این گناهی که شما میکنین، قسم به خداست که شما الله بر سر شما عذاب میآورد، الله بر سر شما ظالمین را مسلط میکند، الله شما را از درگاه خود دور میسازد. اگر این قسم را بخورد، چون به درگاه الله ولی هست، چون فقیری به درگاه خدا هست، الله قسمش را پوره میکنه و از قسمش رها میکند. مطلب را گرفتین یا نه؟ قسم بخوره که الله این کار را میکند، قسم بخوره که این کار را نمیکند، چون از متن قرآن و حدیث صحبت میکند. الله امان قسمی که اون مرد فقیر میخورد، اونمو کار را الله جل جلاله انجام میدهد. دوستان من، عزیزان من، این بود معرفت مرد فقیر از متن حدیث رسول صلی الله علیه و سلم. بیم که جایگاه فقیران به نزد الله جل جلاله به درگاه الله چی است. حضرت مصعب ابن سعد می فرماید یک روزی از روزها حضرت سعد رضی الله عنه با خود اندیشه خود با تفکرش سنجید و گفت: چون من شجاعت دارم، من در صف جهاد علیه دشمن از شجاعت و غیرت کار میگیرم، من به خاطر بلند شدن کلمه خداوند در صف مجاهدین علیه دشمن میرزمم و به خاطر که مال و زندگی خود را به در راه خدا ما صرف کردیم، پس شجاعت و سخاوت خود را که دید، اتو فکر کرد که من از مردان فقیری که پول ندارن، پیسه ندارن، از اونها بهتر هستم. با خود امین فکر را کرد. بعداً نبی کریم صلی الله علیه و سلم فرمود، گفت: ای سعد، نصرت کرده نمی شوید، روزی داده نمی شوید مگر به برکت ضعیفانتان، مگر به برکت فقیرانتان. حدیث از بخاری هست. پس این بود ترجمه لفظی. حقیقت و توضیح حدیث از این خاطر به این سیستم هست. گفت: ای سعد رضی الله عنه، غلبه شما بالای دشمنان
شجاعت را که الله به تو داده و پیروزی را که الله به مجاهدین بالای دشمنان میدهد، پیروزی را که الله برای پولداران سخی و ثروتمند اسلامی میدهد، اینک نیست مگر به برکت ضعیفان و بیچارگانی در جامعه هست، مگر به دعای ایشان در میان شماست. چه معنا؟ اینمی فقیرای واقعی، اینمی اولیای خداوند جل جلاله هستند، قوت و میخ جامعه، میخ مردان و میخ شهرها در زندگی انسان هاست. یعنی زمانی که ما یک مسجد را آباد میکنیم، این ستون ها هست که را نگه کرده در عالم اسباب. زمانی که مارکت ها را میسازیم، عین شکل اون ستون ها هست. ذخیره آب بلند میکنیم، اون ستون است که بر فراز اون ستون استوار باقی مانده اند. اگر این ستون ها چپه شود، این آبادی ها به کوتاه‌ترین مدت ویران می شود و یا خیر با آواز بلند نشنم ویران می شود. پس امروز یا فردا یا 1000 سال قبل یا بعد، در هر زمانی که نصرت مردان مجاهد بر دشمنان حاصل شده است، غلبه و پیروزی مسلمانان بر دشمنان به دست آمده است، شجاعت و سخاوتمردی و مردانگی و همکاری مالی که در دنیا دیده می شود، ستون این ملت ها و اصلی پایه کانکریتی این ملت ها، میخ اصیل این ملت ها، دعا و برکت ضعیفان و فقیران و اولیای الله جل جلاله در سرزمین های الهی بوده است. از اینجاست که رسول کریم صلی الله علیه و سلم فرمود نصرت شما، کمک شدن شما در برابر دشمن، فراخی رزق و روزی شما، به دست آمدن غنیمت ها به دست شما و در حقیقت همه پیروزی هایی که بر دشمنان دارید به برکت اینمی اولیای کرام رحمت الله علیهم هستند. بناهن اولیای کرام را احترام باید شد، بناهن اولیای کرام را تحقیر نباید شد، زیرا که اینا مردانی اصیل راه محبتن، مردانی اصیل راه پادشاهی در جنتن. کسانی اند که رئیس در جنت و پادشاهی جنت را الله برای اینها میدهد. اینک بود جایگاه فقیر اصلی به درگاه الله جل جلاله. روایت دیگری است وعن اسامه بن زید رضی الله عنه قال قال رسول الله صلی الله علیه و سلم قمت على باب الجنة فكان عامة من دخلها المساكين وأصحاب الجد محبوسون غير أن أصحاب النار قد أمر بهم إلى النار. الحديث. حضرت اسامه ابن زید رضی الله تعالی عنه می فرماید رسول کریم صلی الله علیه و سلم انسانها را به 3 دسته تقسیم می کند. دقیقا متوجه باشید. حدیث از بخاری مسلم متفق علیه حدیث است. رسول کریم صلی الله علیه و سلم مردان و انسانها را به 3 بخش و زنان و مردان را تقسیم می کند. یک قسم مردانی اند که به زودترین فرصت به سمت سوی جنت روانند، یک قسم مردانی اند که در حساب خود بندند و یک قسم مردانی اند که مستقیم به طرف دوزخ ارسال و هدایت می شوند. چند تا شد؟ 3. یک قسم مردانی اند که به زودی در اسرع وقت به طرف چی می روند؟ جنت. و یک قسم مردانی اند که در غم قدرت، در غم مال، در حسابشان در میدان حشر چی هستند؟ بند هستند. و یک قسم مردانی اند که سیده به کدام طرف می روند؟ به طرف دوزخ. الله جل جلاله مایان را از قسم اول بگردان. قمت علی باب الجنه، من استادم به دروازه جنت. رسول کریم صلی الله علیه و سلم می فرماید من استادم به دروازه جنت، مردان جنتی را مشاهده می کردم که در اینجا کیا دیده می شوند. چک می کنه که در داخل جنت چطور مردمی است که اگر من بار دیگر به دنیا بروم با امتم قصه کنم که اکثر جنتی ها کیا اند. میگه دیدم که فکان عامت من دخلها المساکین، اکثر آنانی که در جنت داخلند مردان مسکنند، یعنی اولیا هستند، فقیرا هستند. مسکین و فقیری به مو تعریفی که قبلا کردم برایتان که در طول زندگی به دروازه قدرتمند نرفت، به دروازه ظالم نرفت، لقمه حرامشان را نخورد، حاجتش را جز از الله از هیچ کافر مطالبه نکرد. اینمی مردمی اند که اکثر داخلین در جنت و اکثر میمانهای خداوند در داخل جنت اینا هستند.
آیا سرنوشت فقیران و مسکینانی را که پیامبر فقیر و مسکین خواندنی هست؟ والله رب الکعبه قسم که به درگاه خدا جواب دادن کار دارد که از اون گروپی که در حساب خود بندن، در حساب قدرت و مال بند است. اگر بند شدی با چی چاره میکنی؟ با اوج یهودی که تو در دروازه از او تق تق بزنی کجاست؟ نصارایی که دق تق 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 بزنی کجاست؟ از اینجا عزیزان من رسول کریم صلی الله علیه و سلم فرمود که اکثر مردانی که به جنت بودن کسایی بودن که دست خود را به دروازه دیگران دراز نمی کردن. تو بلند شو 2 بجه شب به تهجد خدا به مسجد بیا، به خانه بلند شو، جای نماز اول کن، 2 رکعت نماز بخوان، گریان کو به درگاه خدا، اشک بریزان، 8 رکعت تهجد بخوان. اگر تو مشکلی داشتی، حاجتی داشتی، روا نشد که خبر پیامبر هیچگاه دروغ نمی باشد، تو به درگاه خدا بلند شو. چرا گریان به درگاه خدا نمی کنی؟ ساعتها به دروازه دشمن انتظار است، ساعتها در ساعتهای کاری به دروازه دشمن مزدوری میکنیم، ولی چرا دروازه خدا را تق تق نمیزنیم که الله به داد ما برسد، الله به ناموس ما برسد، الله به عفت ما برسد، الله به سرنوشت زندگی ما برسد. در حدیث دیگر پیامبر صلی الله علیه و سلم میفرماید داخل شدن فقیر از مرد غنی 40 سال مقدمیت دارد. 40 سال قبل از مردان غنی فقیران شیری که به اصلی فقیر است و اولیاء پیشتر داخل می شوند. آمدیم که حدیث دیگری هست از سهل ابن سعد رضی الله تعالی عنه قال مر رجل على رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال لرجل عنده جالس ما رأيك في هذا؟ فقال رجل من أشراف الناس هذا والله حري إن خطب أن ينكح وإن شفع أن يشفع. قال فسكت رسول الله صلى الله عليه وسلم ثم مر رجل فقال له رسول الله صلى الله عليه وسلم ما رأيك في هذا؟ فقال يا رسول الله صلى الله عليه وسلم هذا رجل من فقراء المسلمين هذا حري إن خطب أن لا ينكح وإن شفع أن لا يشفع وإن قال أن لا يسمع لقوله. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم هذا خير من ملء الأرض مثل هذا متفق عليه. حضرت رسول کریم صلی الله علیه و سلم در حدیثی که بخاری مسلم نقل کرده است میفرماید یک روز سهل ابن سعد راوی است، یک مرد پیش نبی کریم علیه السلام نشسته است و یک مرد دیگری عبور میکند. محدثین نام نمیبرند که این مردان کی بودند و رسول کریم به این مرد نشسته میگه این مردی که تیر شد فکر شما، اندیشه شما در قبال این مرد چی است؟ این مرد خوب آدم است یا بد؟ مردی در جواب گفت ای رسول صلی الله علیه و سلم این مرد از اشراف مردان خاندانی هستند. قسم به خداوند است لایق است که اگر به خانه کسی خواستگاری کند دختر میدهد، در باب گناه و غیر گناه جایی که سفارش کند سفارشش قبول می شود. رسول صلی الله علیه و سلم خاموش شد. بعدا مرد دیگری عبور کرد. رسول صلی الله علیه و سلم فرمود که ای انسان این مرد فکر شما در قبال این مرد چیست؟ گفت یا رسول الله این از فقرای مسلمانان است، مناسبت و لیاقتش ایست، به خانه ای که خواستگاری برود دختر نمیدهند و به کسی که سفارشش قبول نمی شود و اگر قول و بیان کند قول و بیانش را کسی گوش نمیگیرد. خب دقیق شو، جایگاه فقیر به درگاه خداوند جل جلاله مرد اولی را صفت کرد نکرد. گفت هر خانه ای که پیش شود چی میدهد؟ دختر میدهد. در هر کاری مهمی که واسطه شود وساطتش چی می شود؟ قبول می شود. اونش شما بگوین هر گپی را که بزند مردم چی میگیرن؟ گوش میگیرن. اما این بیچاره دوم گفت اینقدر فقیر است که به خانه کسی رود دختر نمیدهد و به کسی واسطه شود وساطتش چی نمی شود؟ قبول نمی شود. و جایی که گپ بزند کسی گپش را ببینین که در دو پیشنهاد این انسان پیامبر آخر زمان چی میگوید؟ مرد دومنکی را میگه از مرد اول امی روی زمین پر باشه، امی مرد دوم از امی کل روی زمین کده بهتر است. سبحان الله. بگوین مرد دومنکی که فقیر مسلمان، فقیری براستی. فقیری چی است؟
فقیر براستی. مرد اول فقیر براستی نیست. میگوید که اگر روی زمین از قسمت اولی انسان ها پر شود، مطلقاً از کلشان مرد دومنکی چیست؟ بهتر است. گروه دیگری که بندی بودن، اینا کی هستند؟ پیسداران و قدرتدارانند. آنانی که تاجران ملی‌اند، گاز را انحصار کرده اند، نفت و تل را انحصار کرده اند. خواسته باشند کیلوی 45 است، خواسته باشند 65 است، خواسته باشند وقتی که خریداریشان شروع میشه 35 است، وقتی که فروششان شروع میشه 45 است. پس این کسایی هستند که البته بدون جنجال حساب دادن کار دارند و قدرتمندانی که سالیان سال روزهای روز شما به دروازه هایشان راه ملاقات مساعد نمی شود، در عرصه و میدان قیامت اینا بندی هستند. بندی. عزیزان من، در یک نوار دیگر گفته بودم تا که 5 سوال کانکور را جواب اساسی نداده باشند یک قدم بلند کردن را حق ندارند. به یادتان هست؟ بله. دلیل چیست؟ دلیل چیست؟ زیرا حسابشان دراز است در مشکلاتشان. به خاطر چی؟ مال بیشتر داشتن. و در عین حال قدرتمندان کسایی هستند که سالیان سال در چوکی قدرت نشسته بودند، از مال و خوشگذرانی میکردن و به میل خواهش و نفسشان، به میل هوا، اینها کسایی بودن که کار میکردن. میفهمین؟ چیزی را که حلال خورده قدرتمند و مالدار از مال حلالشان حساب میدهند و مال حرامشان عذاب را تشکیل میکند. آنچه که شبه حرام است ملامتی در پی دارد. چند تا شد؟ 3. اگر مال حلال فرزند پولدار و قدرتمند در دنیا خورده باشد، از آن چی میدهد؟ حساب میدهد. اگر حرام خورده باشد چی می شود؟ عذاب می شود. اگر اشتباهاتی داشته باشد چی در پی دارد؟ ملامتی در پی دارد. بدین وسیله فقیران مالی ندارند که حساب دهند و حرامی نخورده اند که عذاب شوند، شبهات در اختیار نداشتند که ملامت شوند. پس فقیر کی شد آخر؟ فقیر کسی است که مردی بجز از الله به کسی تن در نمی دهد، مردی که بجز از دروازه خدا به دروازه یهود نصارا ظالم بیدین قطعا دروازه‌اش تق نمی زند. فقیر اینمی تو کس است. فقیری ده نمیگه که کشکول گدایگری به دستش به او دکان و به این دکان، به او مارکت و به این مارکت بگردد که پرتو به کشکول ملنگ فلان زیارت، پرتو به کشکول مجاور فلان زیارت. هیچگاه اینها فقیر نیستند. چرا؟ فقیر نه مالی داره، نه قدرتی داره، نه شوکتی داره. قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون إنما يتذكر أولو الألباب. بگو آیا کسانی که می‌دانند و کسانی که نمی‌دانند برابرند؟ همانا تنها خردمندان پند می‌پذیرند.